دوستان عزیز سلام، وقتتون بخیر. احمدی هستم. امروز میخوایم یه مشکل شایع تو ماشین‌های سایپا از جمله تیبا 2 مثلا خود تیبا و کویک و این ماشین‌های امثال اینها رو بررسی کنیم. یک مشکلی هست خیلی هم رو مخه، دیدین دیگه، آلارم کمربند. آقا آلارم کمربند و ما سرعت از 20 تا رد میشه شروع میکنه به زدن، بعض جا نیاز نیست کمربند ببندی و ما میخوایم این مشکل رو قطع کنیم، مثلا اونو میخوایم قطع کنیم، چیکار باید بکنیم؟ تو این ویدیو میخوام بهتون آموزش بدم چطور قطعش کنیم. ببینید دوستان، تو خودروهایی مثل این تیبا 2 که الان فعلا داریم ما، این سنسور در زیر صندلی راننده قرار. شما وقتی میان تو ماشین، این صندلی راننده، این زیر دوستان، این زیر رو اگه مشاهده کنید یک سوکت میبینید دوستان، این ته، آره این با این سوکتی که الان من جدا کردم تو ماشین خودم، اینا وصله. خب برای این مشکل فقط باید همین رو قطع کنید و مشکلتون تموم میشه دیگه. اینم بگم دوستان من، این هیچ ربطی به سنسور دیگه ای، فقط مال همونه. یعنی اگر قطعش کنید جای دیگه مشکل برقی چیزی نمیخورید، باقی ها راحت میتونید اگر این مشکل قطع کنید، ولی من پیشنهاد نمیدم، چون خیلی جا همین سنسور باعث میشه شما کمربند ببندید. برای ترفندهای بیشتر ما رو دنبال کنید. موفق باشین.